تصور کنید مرزهای زمان و مکان شکسته شود. چه می شود اگر داستایوفسکی، صادق هدایت و حکیم عمر خیام سه غول تفکر از سه دنیای کاملا متفاوت دور هم جمع شوند تا به ترسناکترین دوراهی‌های بشریت پاسخ دهند؟ در این ویدیو این متفکران با عریان‌ترین حقیقت‌های روان انسان روبرو می‌شوند و در نهایت 5 هوش مصنوعی قدرتمند به استدلال‌های آنها نمره خواهند داد. راند اول: اگر همین الان به شما ثابت شود تمام زندگیتان، خاطراتتان و آدم‌های اطرافتان صرفاً یک شبیه سازی کامپیوتری و یک دروغ شیرین است، آیا بیدار شدن در یک دنیای واقعی اما تاریک و ویران را انتخاب می کنید؟ یا ترجیح می دهید تا ابد در همین توهم زیبا بمانید؟ آیا شما حاضرید به قیمت یک خواب راحت تبدیل به یک کلید پیانو شوید؟ بشریت امروز شیفته رفاه است، اما فراموش کرده که انسان ماشین محاسبه گر لذت نیست. من در کتاب یادداشت‌های زیرزمینی به مفهومی اشاره کردم به نام کاخ بلورین، یک آرمان شهر بی‌نقص که همه چیز در آن محاسبه شده و هیچ دردی وجود ندارد. اما انسان واقعی در چنین مکانی از فرط ملال و برای اثبات اراده و آزادی خودش آن کاخ را ویران می کند. این شبیه سازی که از آن حرف می زنید همان کاخ بلورین است، یک دروغ مهندسی شده که در آن ما فقط الگوریتم‌هایی از پیش تعیین شده هستیم. بیدار شدن در یک دنیای واقعی و ویران ترسناک است، اما من آن تاریکی و رنج را انتخاب می کنم. چرا؟ چون در دل رنج کشیدن است که آگاهی متولد می شود. درد تنها اثبات انسان بودن ماست. آقای هدایت ممکن است در آن ویرانی فقط سیاهی ببیند، اما من میگویم آزادی در دنیای واقعی 1000 بار شرف دارد به بردگی در یک دروغ زیبا. بیدار شدن در یک دنیای ویران. مگر همین حالا در چه لجنزاری دست و پا میزنیم که نگران ویرانی دنیای واقعی باشیم؟ داستایوفسکی هنوز به رستگاری بشر از طریق رنج امیدوار است، اما من به شما میگویم که هیچ رستگاری در کار نیست. این شبیه سازی که نامش را دروغ شیرین گذاشته اید دقیقاً همان چیزی است که توده عوام یا به قول من در بوف کور همان رجاله ها برای زنده ماندن به آن نیاز دارند. آنها از مواجهه با سکوت سرد و بی تفاوت کائنات وحشت دارند، پس برای خودشان بهشت‌های خیالی می‌سازند. اما یک ذهن آگاه نمی‌تواند با این فریب کنار بیاید. من آن دکمه بیداری را فشار می‌دهم و شبیه سازی را نابود می‌کنم، نه برای اینکه در دنیای تاریک واقعی به دنبال نور بگردم یا مثل داستایوفسکی قهرمان بازی در بیاورم، بلکه فقط برای اینکه سیلی محکم حقیقت را به صورت این توهم کثیف بکوبم. پذیرفتن این دروغ شیرین خیانت به شعور است. بگذارید بیدار شویم و به تاریکی مطلق زل بزنیم. حداقل آنجا دیگر کسی به ما دروغ نمی‌گوید. داستایوفسکی به دنبال رنج مقدس است و هدایت در منجلاب یأس غرق شده. هر دوی شما دارید تنها دارایی واقعیتان را که همین لحظه حال است فدای پیدا کردن یک حقیقت موهوم می‌کنید. من سالها به آسمان خیره شدم، تقویم جلالی را نوشتم و ریاضیات را شخم زدم، اما در نهایت به یک نتیجه رسیدم: چون عاقبت کار جهان نیستی است، انگار که نیستی چو هستی خوش باش. عقل کوچک ما هرگز نمیتواند راز هستی را باز کند. حالا چه اهمیتی دارد که این کوزه که در دست من است و این شرابی که می نوشم کدهای کامپیوتری باشند یا اتمهای فیزیکی؟ وقتی طعم این لحظه شیرین است، چرا باید با دست خودم آن را ویران کنم تا به یک ویرانه واقعی برسم؟ اگر شبیه سازی به من زیبایی، عشق و آرامش می دهد، من در همین دروغ شیرین می مانم. بگذارید آنها که شیفته رنج کشیدن و زل زدن به تاریکی هستند بیدار شوند.
من اینجا می نشینم و به این کمدی تلخی که نامش را حقیقت گذاشته اید می خندم. راند دوم. سوال این است: اگر دستگاهی وجود داشت که می توانست تمام خاطرات تلخ و تراژیک گذشته‌تان را پاک کند تا به آرامش مطلق برسید، آیا از آن استفاده می کردید؟ یا آن زخم‌ها را به عنوان پایه و اساس هویت خودتان نگه می داشتید؟ شما می خواهید روح خود را قطع عضو کنید تا شبها راحت تر بخوابید؟ چه تفکر حقیرانه‌ای! تمام هویت یک انسان در همان زخم‌هایی است که برداشته. در رمان جنایت و مکافات، شخصیت راسکولنیکوف پیرزنی را می‌کشد و بعد از آن در جهنمی از عذاب وجدان و خاطرات تلخ می‌سوزد. اما دقیقاً همین عذاب وجدان و همین خاطره تاریک است که در نهایت او را به زانو در می‌آورد و باعث تولد دوباره او به عنوان یک انسان رستگار می‌شود. پاک کردن خاطرات تلخ، پاک کردن کاتالیزورهای رشد است. اگر درد از دست دادن، خیانت دیدن و شکست خوردن را از من بگیرید، من دیگر داستایوفسکی نیستم. من یک لوح سفید احمقانه می شوم که هیچ درکی از عمق زندگی ندارد. آن دستگاه پاک کننده حافظه در واقع دستگاه تولید انسانهای توخالی است. من تک تک خاطرات تلخم را مثل گرانبهاترین مدال‌های افتخار روی سینه‌ام نگه می‌دارم، چون آنها به من یاد دادند چگونه همدردی کنم. داستایوفسکی باز هم در حال ساختن یک بت مقدس از درد است. افتخار کردن به زخم‌ها، چه خدازاری مضحکی. من در بوف کور نوشتم که در زندگی زخم‌هایی هست که مثل خوره روح را آهسته در انزوا می‌تراشد و می‌خورد. اینها دردهایی نیستند که تو را رشد دهند یا به رستگاری برسانند. اینها فقط تو را ویران می‌کنند. حافظه ما یک شکنجهگاه بیرحم است. ما در گذشتمان زندانی هستیم و سایه‌های شوم اتفاقات تلخ هرگز ما را رها نمی‌کنند. اگر چنین دستگاهی وجود داشت، من اولین نفری بودم که زیر آن می‌خوابیدم. اما نه برای اینکه به یک آرامش احمقانه برسم، بلکه برای اینکه به این چرخه بی‌نهایت شکنجه پایان دهم. هویت؟ کدام هویت؟ هویتی که روی کپه‌ای از زباله‌های خاطرات تلخ بنا شده باشد، همان بهتر که کاملاً پاک شود. انسان بدون گذشته شاید یک لوح سفید باشد، اما حداقل روحی ندارد که هر شب توسط سایه خودش جویده شود. دعوای شما بر سر گذشته است که اصلاً دیگر وجود ندارد. یکی می‌خواهد با خاطراتش صلیب بسازد و روی آن میخکوب شود و دیگری از ترس سایه‌های گذشته به دنبال دستگاه پاک کننده می‌گردد. هر دوی شما در توهم زمان گم شده اید. من میگویم از دی که گذشت هیچ از او یاد مکن. فردا که نیامده است فریاد مکن. چرا باید دستگاهی اختراع کنیم تا چیزی را پاک کند که خودش دیگر زنده نیست؟ اگر کسی در لحظه حال حضور داشته باشد، میفهمد که گذشته فقط یک مشت خاکستر است. من نیازی به پاک کردن خاطرات تلخ ندارم، چون به آنها اجازه ورود به امروزم را نمیدهم. شما با چسبیدن به خاطرات تلخ، چه برای رستگاری و چه برای خدازاری، دارید جام شراب امروزتان را زهرآگین می‌کنید. حافظه نه افتخار است و نه شکنجهگاه. حافظه فقط توهمی است که تو را از نوشیدن این لحظه باز می‌دارد. رهایش کنید. و حالا راند آخر، معمای مرگ. ترسناکترین دوراهی روانشناختی بشر. اگر از فردا تمام انسان‌های روی زمین تاریخ دقیق و نحوه مرگ خود را می‌دانستند، جهان به مکانی هدفمندتر تبدیل می‌شد یا این آگاهی باعث نابودی اخلاق و فروپاشی جامعه می‌شد. من طعم این آگاهی را چشیدم. در سال 1849 مرا به جرم سیاسی به جوخه اعدام سپردند. من را به چوبه بستند و به من گفتند که دقیقاً 5 دقیقه بعد خواهم مرد. در آن 5 دقیقه من معنای واقعی هر ثانیه، هر قطره نور،
و هر نفس را با تمام استخوان‌هایم فهمیدم. دانستن زمان مرگ جامعه را فلج نمی کند، بلکه آن را بیدار می کند. انسان مدرن چون فکر می کند همیشه وقت دارد، دست به جنایت، کینه‌توزی و طمع می زند. در بیخبری مطلق انسان دچار توهم جاودانگی می شود و اخلاق را فراموش می کند. اما وقتی بدانی که دقیقاً چه زمانی ساعتت از حرکت می ایستد، دیگر وقت خودت را برای دروغ گفتن و خیانت کردن تلف نمی کنی. آن آگاهی قطعی یک شوک الهی است که ماسک های پلاستیکی جامعه را می درد و انسان را مجبور می کند با حقیقت وجودی خودش روبرو شود. من این آگاهی تلخ اما بیدار کننده را انتخاب می کنم. بیدار شدن؟ نه آقای داستایوفسکی. دانستن زمان مرگ انسان را بیدار نمی کند، وحشی می کند. شما تجربه 5 دقیقه‌ای خودتان را به کل بشریت تعمیم می دهید، اما من ذات این رجاله ها را می شناسم. مرگ تنها رفیق صادقی است که من در زندگی شناختم، اما برای بقیه مرگ یک هیولاست. اگر این جامعه ریاکار تاریخ انقضای خودش را بداند، اخلاق در عرض 24 ساعت نابود می شود. کسانی که می دانند 1 هفته بعد می میرند، به خیابانها می ریزند و تمام عقده های سرکوب شده ایشان را به وحشیانه ترین شکل ممکن خالی می کنند، چون می دانند دیگر هیچ دادگاهی نمی تواند آنها را محاکمه کند. قانون و اخلاق فقط بر پایه امید به فردا و ترس از مجازات استوار است. وقتی فردایی نباشد، انسان به درنده ترین حیوان روی زمین تبدیل می شود. بیخبری از مرگ تنها دروغ شیرینی است که زنجیر این حیوانات را محکم نگه داشته است. این آگاهی تمدن را به خاکستر تبدیل می کند. هدایت از وحشت انسانها می ترسد و داستایوفسکی به دنبال بیداری اخلاقی در سایه مرگ است. اما من از شما می پرسم، اصلاً چه نیازی به دانستن زمان دقیق مرگ است وقتی همین حالا می دانیم که مرگ قطعی ترین قانون این جهان است؟ دانستن تاریخ دقیق فقط تبدیل کردن یک حقیقت کلی به یک تقویم عذاب‌آور است. شمردن نفس‌هایی که قرار است به زودی قطع شوند بزرگترین حماقت است. اگر زمان مرگم را بدانم، به جای اینکه از طعم شراب لذت ببرم، مدام به تیک تاک ساعت خیره می شوم. بیخبری از زمان مرگ دروغ نیست، بلکه موهبتی است که کائنات به ما داده تا بتوانیم در لحظه حال برقصیم، بدون آنکه سایه سنگین پایان موسیقی زندگیمان را خراب کند. خب به پایان این مناظره رسیدیم. هوش‌های مصنوعی بعد از تحلیل دقیق عمق فلسفی، میزان تأثیرگذاری و منطق هر پاسخ، نمره‌ها را جمع‌بندی کردند و به این نتیجه رسیدند. به نظرتان داوری هوش‌های مصنوعی عادلانه بود؟ حتما نظرتان را در کامنت ها بنویسید و اگر از این ویدیو لذت بردید، لایک، سابسکرایب و فعال کردن زنگوله را فراموش نکنید.